یه زمانی نسبت به جراحی چاقی دید منفی خیلی زیادی وجود داشت و تقریبا به هیچ کس توصیه نمی‌شد. اما با پیشرفت روش‌های جراحی و مطالعات بیشتر دیدن که برای خیلی از افراد روش‌های جراحی چاقی حتی نسبت به رژیم غذایی و دارو درمانی خیلی موثرتره و نه تنها باعث بهبود کیفیت زندگیشون میشه، از اون طرف خطر خیلی از بیماری‌ها مثل دیابت، مثل سکته و حتی مرگ رو کمتر می‌کنه. توی ویدیو می‌خوایم شناخت کلی نسبت به جراحی‌های چاقی داشته باشیم، اینکه این جراحی‌ها برای چه کسانی مناسبه، اصلا یک کسی جراحی چاقی کرد از فرداش چه غذایی باید بخوره، چی کار باید بکنه و در کل چه فواید و مضراتی داره. خب بخشی از جراحی‌های چاقی که امروزه دارن انجام میشن حالت پیکر تراشی هست، یعنی حالت لیپوساکشن و اینها که موضوع این ویدیو ما نیست. اونا میان مثلا یه مقدار خیلی کمی چربی و حالا از ناحیه شکم یا ران یا حالا پهلوها ساکشن میکنن که حالا فواید و مضرات خودش داره که اگه دوست داشتین در مورد اینم ویدیو بسازیم بهمون تو کامنت ها بگین. ولی ما بیشتر تو این ویدیو در خصوص جراحی‌های چاقی میخوایم صحبت کنیم که باعث کاهش وزن‌های خیلی زیاد میشن، یعنی باریاتریک سرجری هستن و باعث مثلا 40-50 کیلو کاهش وزن ممکن در یک فرد بشن. ما به طور کلی دو دسته از این جراحی‌ها داریم. یه سریاشون هستن که بخشی از دستگاه گوارش رو خب هضم میکنن، مثل اسلیپ که میان قسمتی از معده رو خب مثلا برمی‌دارن و این کاهش حجم معده یا حالا فضای گوارشی باعث میشه که شما اشتهاتون کمتر بشه، خب گنجایش غذا نداشته باشین و از این طرف سیر بشه. از طرف برخیاشون هستن میان راه جدید گوارشی ایجاد میکنن، مثلا میان قسمتی از روده رو به معده پیوند میزنن که باعث میشه خب بخشی از غذا به صورت جذب نشده عبور کنه و اصطلاحاً با سوء جذب باعث لاغری میشن، مثل بایپاس. و یه طیف وسیعی از انواع روش‌های جراحی داریم که بین اینها هستن که برای شناختشون من ویدیو چند تا از معروفاشون رو خب پیدا کردم، لینکش رو توی توضیحات قرار میدم، میتونید برید ببینید. به صورت خیلی شماتیک و دقیق نشون میده که هر جراحی تقریبا چه اتفاقی تو بدن میفته. خب بریم سراغ این که چه کسانی کاندید جراحی چاقی هستن. خب روش‌های مختلفی وجود داره و معیارهای مختلفی هست، ولی یکی از اصلی ترین معیارها بحث محاسبه BMI هست. BMI همون نسبت قد به وزنه که برای ما مشخص میکنه که با توجه به وزنتون و قدتون الان شرایط شما چجوریه، که اصلا در رابطه با محاسبهش و طبقه بندیش ما ویدیو جداگونه داریم، لینکش رو توی توضیحات قرار میدیم، اونو ببینید. ولی اگه BMI شما بالاتر از 40 هست یا BMI تون بالاتر از 35 و برخی از بیماری‌ها مثل فشار خون، کبد چرب یا دیابت دارید، معمولا کاندیدای اصلی جراحی‌های چاقی هستید. حتی تو گایدلاین‌های جدید کسانی که BMI بالای 30 دارن و ولی تلاش‌های خیلی زیادی کردن برای لاغری و نتونستن با رژیم و دارو جواب بگیرن هم میتونن کاندید جراحی لاغری باشن. و حالا اینکه کدام روش جراحی برای کدام فرد مناسب هست، این دیگه برمیگرده به اون چک لیست هایی که پر میشه، شرایط فرد، اصلا آزمایش‌هاش، نظر پزشک و کلا عوامل مختلف خیلی زیادی هست که در نهایت پزشک تصمیم میگیره این روش جراحی برای شما خوبه. خب بیاید فرض کنیم من جراحی چاقی انجام دادم، از فرداش چه غذاهایی باید بخورم؟ کلا برای 2-3 ماه رژیم غذایی این افراد بسیار خاص هست و حتما باید زیر نظر کارشناس تغذیه و پزشک این رژیمشون رو پیش ببرن، چرا که اگر یه غذای اشتباهی بخورن حتی میتونه به قیمت جونشون تمام بشه و دردهای خیلی زیادی سراغشون بیاد. ما از غذاهای خیلی ساده، یعنی مایعات شفاف مثل آب شروع میکنیم، کم کم این مایعات رو غلظتش رو بیشتر میکنیم، یعنی آب میوه رقیق شده میخوریم یا اینکه آب سوپی که چربی نداره میخوریم و در روزهای بعدی تا هفته اول کم کم این آب میوه‌مون رو به سمت آب میوه کامل میبریم. در هفته دوم شما کم کم میتونید مایعات کامل رو بخورید، مایعاتی مثل دوغ، مثل حالا آب سوپ، مثل ماست و در هفته سوم و چهارم به بعد هست که شما کم کم میتونید رژیم پوره رو شروع کنید. رژیم پوره یا رژیم نرم شامل غذاهایی مثل پوره سیب زمینی، مثل تخم مرغ، مثل حالا فرنی، مثل حلیم، مواد غذایی که باید اونقدر بجوینش که تو دهنتون مثل فرنی نرم بشه. و از ماه دوم، یعنی وقتی ماه اول تموم میشه، شما کم کم میتونید غذای خانواده رو میل کنید و همه اینها باز متر و معیارهای خیلی دقیقی داره و با توجه به تحمل فرد هست که گفتم حتما با زیر نظر کارشناس تغذیه باشین و پله به پله مثل بچه‌ها پیش برید. از نظر حجم هم اینجوری نیست که شما بیاین یه حجم زیادی بخورید، بلکه با مقدار خیلی کم در حد 15 میلی لیتر یک قاشق غذاخوری شروع میکنید. آروم این قاشق غذاخوری تبدیل میشه به 1/4 لیوان. در روزهای بعدی این 1/4 لیوان میشه 1/3 لیوان، 1/2 لیوان، بعد 3/4 لیوان. بعد از 1 ماه شاید شما بتونید 1 لیوان توی هر وعده غذا بخورید و این 1 لیوان تقریبا برای همیشه میمونه و حجمیه که تقریبا باید باهاش عادت کنید.
این روند غذایی و حجمی خیلی مهمه، همونجور گفتم، و استپ بای استپ یا قدم به قدم باید پیش بره تا فرد دچار مشکل نشه. خب این روش جراحی چقدر باعث لاغری میشه؟ معمولا تو ماه اول هولوش 25% از اون وزنی که اضافه دارین کم میشه، توی ماه سوم هولوش 45 تا 50%، توی ماه ششم هولوش 60% و توی یک سال نزدیک 80% از وزن اضافتون کم میشه. و روند کاهش وزنتون هم یه روند خطی نیست، یعنی اینجوری نیست که مثلا روزی 500 گرم کم کنید، نه، ممکنه یک ماهی بیشتر وزن کم کنید و یک ماهی یک کمی سرعت کاهش وزن کمتر بشه. این بین افراد مختلف متفاوته. و این نکته خیلی مهمم که باید دقت کنید این هست که صرف رژیم غذایی که شما رعایت میکنید باعث لاغریتون نمیشه. یعنی اینجوری نیست که بگید خب چه کاری من اصلا جراحی چاقی بکنم و بیام دست به سیستم گوارشم بزنم، همین رژیمی که توضیح داده شد و میرم میگیرم و خب توی یه سال 80% وزن کم میکنم. اینجوری نیست. وقتی اون تغییراتی که توی دستگاه گوارش گفتیم اتفاق میفته، یک سری تغییرات هورمونی هم اتفاق میفته. یک سری از هورمون هایی که نقش در گرسنگی، سیری و حتی چاقی بدن دارن ممکنه حذف بشن یا مقدارشون خیلی کم بشه و اینها کمک خیلی جدی در کاهش وزن انجام میدن. خب بریم سراغ فواید جراحی چاقی. همونجور که دیدید این روش لاغری برای اون دسته از افرادی بیشتر مناسبه که چاقی‌های خیلی زیاد دارن و وقتی فرد میتونه 80% وزن اضافهش رو توی یک سال کم کنه، خب اعتماد به نفسش خیلی بالاتر میره چون به یه وزن ایدئالی میرسه. از اون طرف کمک میکنه خطر بیماری‌ها مثل دیابت، مثل فشار خون، مثل سکته، مثل کبد چرب برای اون کمتر بشه و حتی توی مطالعات دیدن امید به زندگی فرد هم افزایش پیدا میکنه. ولی از طرفی میتونه یه حاوی مضراتی هم باشه، به خصوص اون اوایل اگه نتونه خوب رژیم غذایی رعایت کنه، خب ممکنه دچار کم آبی بشه یا اینکه اصلا دچار هایپوگلایسمی و افت قند خون بشه که اگه با کارشناس تغذیه خوب پیش برین اتفاق نمیفته. و در طولانی مدت ممکن هست با کمبود برخی از مواد غذایی مثل کمبود کلسیم یا کمبود آهن که میتونه مرتبط با پوکی استخوان یا مثلا فقر آهن بشه یا کمبود B12 و اینها روبرو بشه که باز اگر زیر نظر باشه و اون دوره فالوآپش و پیگیری‌هاشو درست انجام بده، اینها همه سنجیده میشه و تا جایی که میشه سعی میکنن فرد دچار این کمبودها نشه. خطراتی مثل سنگ صفرا و اینها ممکنه وجود داشته باشه که براش دارو درمانی میشه. خب اینا مثلا اطلاعات کلی در رابطه با جراحی چاقی و رژیم غذاییشون بود.